سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این پاپوش مروالیدی بدون درز رو آماده کردم که بسیار ساده هستش و اگر مبتدی هم باشید میتونید اون رو با روش ساده‌ای که در ویدیو توضیح دادم ببافید. دوستان بافتش رکن هستش و مروالیدهایی هم که برای پاپوش استفاده کردم احتیاج به دوخت نداره. داخل کلاف کردم و با استفاده و داخل بافت کردم دوستان، یعنی هیچ کجای اون احتیاجی نداره که شما بخواید بدوزید. و این پنجره بازی هم که جلوی پاپوش میبینید با کم کردن و بعد با اضافه کردن دونه درست شده، بسیار ساده هستش. بهتون توصیه میکنم که حتما ببافید و یک پاپوش شیک برای خودتون درست کنید و استفاده بکنید. یک کلاف استفاده کردم، کلافایی که مخصوص پاپوش هستش و میل شماره 3. دوستان شما میتونید، من لینک اینستاگرامم رو میذارم داخل توضیحات، شما میتونید روی اون لینک بزنید، وارد اینستاگرام بشید و اگر دوست داشتید اونجا هم در کنار هم باشیم. اونجا هم آموزش‌هایی براتون میذارم، آموزش‌های بسیار کوتاه هستش ولی کاربردی و همچنین پشت صحنه و طنزهایی هم آماده کردم که براتون اونجا میذارم. امیدوارم که خوشتون بیاد دوستان. اگر آماده هستید دوستان بافتش رو با هم شروع میکنیم. فقط قبلش بهتون بگم که این پاپوش مناسب شده برای سایز 37 38 و حتی 39 هم میتونه این پاپوش رو استفاده بکنه. دوستان برای بافت این پاپوش ابتدا باید این مرواریدا رو داخل کلافتون بکنید. به این صورت که کلاف رو داخل یه سوزن میذارید. بعد از این مرواریدا باید استفاده کنید. مرواریدای کوچیک هست، رنگارنگ هم هست در بازار، میتونید استفاده بکنید. برای بافت این پاپوش 104 تا از این مرواریدا احتیاج دارید. به این صورت با استفاده از سوزن اینا رو داخل کلافتون میکنید دوستان. ببین سوزنتون نازک هست، یکم هم سخت میشه اینا رو داخل این سوزن‌ها. باید سوزنایی بگیرید که این سوراخشون بزرگتر هستش. بعد به همین صورت ساده اینا رو داخل میکنید. پس 104 تا رو باید داخل کلافتون بذارید. دوستان برای بافت پاپوش باید از کلافایی که مخصوص پاپوش هست و در بازار هست استفاده بکنید. کلافی که من استفاده کردم مارکش بونبون لوکس هستش که 100 گرمش دوستان 240 متر هستش و یک دونه از این کلافا بگیرید کافی است برای این پاپوشی که میخوایم ببافیم. و از میل شماره 3 هم باید استفاده بکنیم. 50 تا دونه باید سر بندازیم. دوستان ببینید از این قسمت بافت ما شروع میشه، از این قسمت بالا شروع میشه، بعد کم کم به سمت پایین میاد و همه رو براتون توضیح میدم. برای قسمت بالا باید 50 تا دونه سر بندازیم و به صورت بافت رکن ببافیم. بافت رکن هم همه دونه ها رو من از زیر میبافم دوستان. به این صورت کل دونه ها رو هر رج از زیر میبافم تا 2 تا بافت رکن به من بده. من این قسمت رو میبافم و بعد براتون توضیح میدم که چطور میتونید بدون اینکه بدوزید، همونطور که براتون توضیح دادم داخل کلاف کردید این مرواریدها رو به این صورت ببافید. وقتی دارید بافت رکنتون رو میبافید حتما باید این قسمت های اول و آخر به صورت گندمی در بیاد، چون که باید به صورت گندمی در بیاد، چون در آخر باید ما دونه بگیریم و براتون توضیح میدم که چطور باید ببافید. به همین دلیل دونه اول رو در بیارید تو بافت رکن، نخ رو به سمت زیر ببرید و بقیه رو به این صورت ببافید که حتما حاشیه‌مون به صورت گندمی در بیاد. خب الان ببینید این نخی بودش که سر انداخته بودم سمت چپ قرار گرفته و بعد وقتی سمت چپ باشه اینجا میشه نمای روی کار، روی پاپوشمون. ببینید الان 2 تا بافت رکن داریم اینجا. ببینید 2 تا بافت رکن داریم. باید یک رج از زیر ببافیم. کل بافتمون توی این پاپوش رکن هستش. الان من یک رج دوباره از زیر میبافم. خب این رجی که از زیر بافتیم توی رج بعد باید مرواریدها رو
اضافه بکنید. ببینید برای این قسمت اول 24 تا مروارید احتیاج دارید. این 24 تا مروارید رو ببینید جلو بیارید، 24 تا بشمارید و بیارید قسمت نزدیک دستتون یعنی باشه و بعد شروع بکنید به بافتن. ببینید یک دونه در بیارید، دونه بعد رو از زیر ببافید و یک دونه از این مرواریدا رو نزدیک بکنید. بیارید این قسمت، ببینید اینجا یه دونه مروارید اینجا اضافه بکنید به این صورت و بعد باید اون قسمت قرار بگیره چون که اون قسمت نمای روی پاپوشمون هست و بعد 2 تا دونه از زیر ببافید به این صورت. دوباره یک دونه دیگه نزدیک بکنید، داخل این قسمت بزنید و 2 تا از زیر ببافید. به همین صورت یک دونه مروارید رو بیارید اینجا و 2 تا دونه از زیر ببافید. یک دونه بیارید و بعد 2 تا از زیر ببافید تا آخر به این صورت هست این رج. یک دونه بندازید مروارید و 2 تا از زیر ببافید، یک دونه 2 تا از زیر به همین صورت ببافید. ببینید به این شکل در میاد. الان ببینید اونطوری که براتون توضیح دادم بافت با به این شکل در اومده. الان این قسمت رو ما بافتیم و باید دوباره 2 تا بافت رکن داشته باشیم، دوباره سری بعد رو مثل همین قسمت بالا ببافیم. پس الان من بافتم رو ادامه میدم به صورت بافت رکن تا 2 تا بافت رکن داشته باشم. دونه هام رو از زیر میبافم، رج بعد رو هم همینطور تا 2 تا بافت رکن به من بده. الان این قسمت رو من بافتم، 2 تا بافت رکن داریم. ببینید از این مروارید به بالا یک دونه، 2 تا، یک رج از زیر میبافیم و رج بعد دوباره مرواریدا رو باید بندازیم. پس این رج رو هم از زیر من میبافم. این رج رو از زیر بافتم. توی رج بعد ببینید دوباره 24 تا مروارید رو جلو بیارید و مثل همین قسمتی که براتون توضیح دادم باید ببافید. دونه اول رو در میارید، دونه بعدی خب کلان از زیر هستش و بعد ببینید مرواریدا رو یکم جلو بیارید، یک دونه مروارید رو به این سمت بیارید و بعد دوباره 2 تا از زیر ببافید. یعنی دقیقا مثل همون قسمتی که مروارید بافته بودید. 1 2 یک دونه دوباره جلو بیارید، 2 تا از زیر. به همین صورت 2 تا میبافید، یک دونه مروارید میزنید، 2 تا میبافید، یک دونه مروارید میزنید تا به این شکل در بیاد. خب این قسمت رو هم مرواریدا رو انداختم. الان باید 2 رج دوباره 2 تا بافت رکن داشته باشیم، یعنی 4 رج به صورت رکن ببافیم که 2 تا بافت رکن بهمون بده. الان من از زیر میبافم به این صورت، رج بعد رو هم از زیر به این صورت میبافم تا 2 تا بافت رکن اینجا داشته باشم. الان 2 تا بافت رکنی که بهتون گفتم بافتم. ببینید از مروارید به بالا نگاه بکنید 2 تا بافت رکن میبینید. خب الان باید این قسمت پاپوش رو ببافیم دوستان. ببینید این قسمت 12 تا دونه هست که کور شده، پس این سمت 19 تا دونه مونده، این سمت هم 19 تا دونه که 2 تا 19 تا به اضافه این 12 تا با همدیگه میشه همون 50 تا دونه. خب الان ما باید 19 تا دونه ببافیم تا برسیم به اون 12 تا دونه وسط و اون رو کور بکنیم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10. خب این 19 تا دونه ای رو که گفتم بافتم. الان باید اینجا این دونه ها رو کور بکنید. ببینید دونه اول رو ببافید، دونه دوم رو هم ببافید، بعد این دونه دوم رو از زیر دونه قبل بکشید بیرون. دوباره این دونه رو ببافید. به این صورت 12 تا دونه باید کور بکنید. خیلی سفت این قسمت رو کور نمی کنم چون که باید تو پا باز میشه این قسمت.
دونه رو میبافم، این رو از زیر دونه قبل میکشم بیرون. به همین صورت دوستان من 12 تا دونه باید کور بکنم. خب من یادم رفت اونجا بشمارم. خب اینجا 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17 18 19. الان بازم باید کور بکنم. خب این قسمت 19 تا دونه موندش. این قسمت 12 تا دونه به این صورت من کور کردم. این 19 تا دونه رو به صورت بافت رکن از زیر می بافم. الان بافت ما به این شکل در اومده. پس 12 تا دونه وسط کور شد، 19 تا این سمت، 19 تا این سمت. حالا رج بعد ببینید اینجا این پنجره که اینجا کور کردیم، اینجا ببینید دوباره باید دونه اضافه بشه، همون 12 تا به این شکل در بیادش. پس الان دوباره من این 19 تا دونه اول رو مروارید رو این سمت بذارم، 19 تا دونه اول رو به صورت بافت رکن می بافم و بعد 12 تا دونه اضافه می کنم. خب این 19 تا رو بافتم. ببینید برای اضافه کردن دونه نخ رو 2 بار دور شستتون بپیچید و به این صورت دونه بندازید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. خب بعد دوباره این 19 تا دونه رو از زیر می بافم. بعد اینجا رو بعد کمی محکم تر کنید. خب این رو می بافم. خب الان ببینید بافتمون به این شکل در اومده و 12 تا دونه اینجا ما اضافه کردیم. کل دونه ها رو به شکل بافت رکن می بافم. خب این قسمت رو همه رو بافت رکن می بافم. اینایی هم که اضافه کردیم از زیر بافته میشه. این رج رو بافتم از زیر، دوباره رج بعد دوباره بافت رکن می بافم. این رج هم دونه ها رو از زیر می بافم. خب الان ببینید یک دونه بافت رکن این قسمت بالا دیده میشه. دوباره باید یک رج دیگه از زیر ببافم. بعد رج بعد بهتون نشون میدم که چطوری باید قسمت وسط رو هم مرواریدا رو اضافه بکنید هم که دونه اضافه بکنیم. خب پس این رج رو هم از زیر میبافم. خب دوستان ببینید الان باید این قسمت هایی که مروارید اضافه شده بعد نگاه بکنید اینجا دونه اضافه شده، هر قسمتش به این شکل در اومده. اینا رو باید بهتون یاد بدم و در هر قسمت هم ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا مروارید هستش. خب الان توی این قسمت باید مرواریدا رو اضافه بکنیم که توی این قسمت وسط اضافه کردن ها هست. پس 19 تا دونه این قسمت رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. 19 تا که بافتید 7 تا 1 2 3 4 5 6
7 تا مروارید اینجا ما احتیاج داریم برای هر یک قسمتش. خب یک دونه مروارید رو ببینید بعد از اینکه 19 تا دونه رو بافتید یک دونه مروارید اضافه میکنم، بعد یک دونه میبافم، یک دونه میبافم و یک دونه هم به این شکل ژوته میزنم. دوباره یک دونه میبافم، یک مروارید اضافه میکنم، یک دونه میبافم، یک ژوته میزنم، یک دونه میبافم، یه دونه مروارید اضافه میکنم، یه دونه از زیر میبافم، یک ژوته میزنم، یک دونه دوباره میبافم، یه دونه مروارید اضافه میکنم، یک دونه از زیر میبافم، یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر میبافم، یک دونه مروارید اضافه میکنم، یک دونه میبافم، یک ژوته میزنم، دوباره یک دونه میبافم، یک دونه مروارید اضافه میکنم، یک دونه میبافم، یک ژوته، یک دونه میبافم، یه مروارید اضافه میکنم. بعد الان اینجا باید 19 تا دونه مونده باشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. ببینید دوستان الان بافت ما به این شکل در اومده. این رج بدون هیچ تغییری کل دونه ها رو باید از زیر ببافیم. من این رج رو براتون میبافم. دونه هایی رو هم که اضافه کردیم باید از زیر ببافیم. یعنی در واقع یک رج در میون هستش که مروارید اضافه میکنیم و دونه زیاد میکنیم. الان توی این رج هیچ کار خاصی نباید انجام بدید. کل دونه ها و دونه هایی هم که اضافه کردید همه از زیر بافته میشه، یعنی بافت رکه. خب الان ببینید دونه ای که اضافه کردیم هم به همین روش ساده بافته میشه. خب من این رو میبافم، این رج رو. الان بافتمون ببینید به این شکل در اومده. 1 2 3 4 5 6 7 تا ردیف هستش که تو هر کدوم باید 8 تایی باشه، یعنی 7 تا ردیف 8 تایی ما اینجا باید درست بکنیم. بعد الان رسیدیم به این قسمت. این قسمت دوباره 7 تا مروارید کنار بذارید. 2 4 6 7 و 19 تا دونه اول رو میبافم دوباره و بعد اضافه کردم و مرواریدا رو بهتون میگم. 2 3 4 5 6 7 8 خب این 19 تا دونه‌ای که بافتیم. ببینید اینجا دیگه مسیر مشخص هستش. باید مرواریدی که قرار میدیم دقیقاً روی این مروارید قرار بگیره. خب من یک دونه از این مرواریدا رو اینجا قرار میدم. یک دونه میبافم. ببینید توی این قسمت چون قسمت قبل ما دونه اضافه کرده بودیم دیگه، پس 2 تا باید از زیر ببافیم. یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر میبافم. دوباره رسیدیم به این مروارید. یک مروارید اضافه میکنم، 1 2 تا میبافم، یک ژوته میزنم و یک دونه میبافم. یه مروارید دیگه اضافه میکنیم. دقیقاً میفته روی این مروارید قبلی. خب دوباره 1 2 2 تا از زیر میبافم، یک ژوته میزنم، یک دونه میبافم،
یعنی تو هر دفعه اینجا دونه ها داره اضافه میشه به خاطر این ژوته هایی که زده میشه. دوباره 1 2 تا میبافم، 1 ژوته میزنم. ببین ژوته ها دقیقاً دم این سوراخ هایی هستش که قبلا زده بودیم تشکیل شده، فراموش نباید بکنید. 1 دونه از زیر میبافم و مرواریدم رو اضافه میکنم. دوباره 2 تا میبافم، 1 ژوته میزنم. ببینید این قسمت 1 ژوته میزنم، 1 دونه میبافم، یه مروارید اضافه میکنم. دوباره 1 2 تا میبافم، 1 ژوته میزنم، 1 دونه میبافم و 1 دونه مروارید اضافه میکنم و بعد 19 تا دونه‌مو میبافم. یعنی در واقع 19 تا دونه هیچ تغییری نمیکنه سمت چپ و راست، فقط این دونه های وسط هستش که یک رج در میون داره زیاد میشه. خب من این رو میبافم. رج بعد که بدون تغییر هست میبافم. الان بافت ما به این شکل در اومده. 2 تا مرواریدا رو تو هر ردیف اضافه کردم. بعد دوباره توی این قسمت که رسیدیم بازم باید مروارید اضافه بکنیم و ژوته بزنیم. 19 تا میبافم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 و 7 تا مروارید رو باید جلو بیاریم. 2 4 5 6 7. خب این 7 تا مروارید 19 تا که بافتیم، 1 دونه مروارید رو این قسمت میزنیم. ببینید دقیقا میشه اینجا. خب الان من میبافم اینا. 1 2 3 تا از زیر میبافم میرسم به این سوراخ ها. اینجا 1 ژوته میزنم دیگه. تو این قسمت ها ببینید مسیر مشخص شده چون که ژوته ها معلوم شده، مروارید ها هستش. 1 دونه از زیر میبافم. دوباره ببینید اینجا 1 دونه مرواریدم رو اضافه میکنم. دقیقاً اینجا اضافه میکنم. دوباره میبافم. 1 2 3 رسیدم به قسمتی که قبلا ژوته زده بودم. 1 ژوته میزنم، 1 دونه از زیر میبافم، مرواریدم رو اضافه میکنم. دوباره 1 2 3 رسیدم به این ژوته ها. 1 ژوته میزنم، 1 دونه از زیر میبافم، رسیدم به مرواریدم، 1 دونه اضافه میکنم. 1 2 3 1 ژوته، 1 دونه از زیر، یه مروارید اضافه میکنم. دوباره 1 2 3 1 ژوته، 1 دونه از زیر، یه مروارید اضافه میشه. 1 2 3 1 ژوته، 1 دونه از زیر، 1 مروارید اضافه شد و بعد 19 تا دونه رو که ثابت هست از زیر میبافم. ببینید دوستان الان بافت ما به این شکل در اومده که یکم باز که بشه درست میشه. خب بعد دوباره این رج به صورت بافت رکن همه دونه از زیر بافته میشه بدون تغییر. رج بعد دوباره اضافه کردن و ژوته زدن داریم، اضافه کردن مرواریدها و ژوته ها رو داریم. خب من این رج رو بدون تغییر از زیر میبافم. خب این رج رو بدون تغییر همه رو به صورت بافت رکن بافتم. دوباره توی این قسمت باید این 19 تا دونه رو ببافیم. من این 19 تا رو میبافم.
19 تا رو بافتم، 7 تا باید مروارید برای این قسمت بذارم. 1 2 3 4 5 6 7. بقیه مرواریدا رو خب ببینید دوستان دیگه تکرار هستش، فقط اینجا دونه ها هر دفعه اضافه میشه. خب 19 تا که بافتم، یک دونه مروارید اضافه میکنم. این قسمت ببینید یک دونه اضافه میکنم، میبافم. 1 2 تا برسم به قسمتی که ژوته زده بودم. 2 3 4. اون رجه قبل 3 تا بود، الان شده 4 تا بعد از مرواریدم. 4 تا رسیدم به این قسمتی که ژوته ها هست. یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر میبافم، رسیدم به مرواریدم. یک دونه مروارید اینجا اضافه میکنم. به این صورت دوباره 1 2 3 4 تا میبافم، یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر میبافم، رسیدم به مرواریدا. یک دونه مروارید اضافه میکنم. 1 2 3 4 تا میبافم، رسیدم به ژوته ها. یک دونه ژوته میزنم، یک دونه از زیر، رسیدم به مرواریدا. یک دونه مروارید اینجا قرار میدم. به همین صورت 1 2 3 4 رسیدم به ژوته ها. یک دونه میزنم، یک دونه از زیر، به مرواریدا رسیدم، یک دونه مروارید اضافه میکنم. 1 2 3 4 یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر میبافم، یک مروارید اضافه میکنم. 1 2 3 4 یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر، یک مروارید اضافه میکنم و 19 تا دونه رو از زیر میبافم. ببینید دوستان دیگه بقیهش تکرار هستش. باید شما همین مراحل رو طی بکنید. فقط حواستون باشه مثلا بعد از این که الان من مروارید رو زدم 4 تا دونه از زیر بافتم تا رسیدم به بافته که ژوته زده بودم. سری بعد میشه 5 تا، سری بعد میشه 6 تا. باید این رو تکرار بکنید دوستان تا اینجا 1 2 3 4 تا الان مروارید داریم بشه 8 تا مروارید. من دیگه این کارا رو انجام میدم. مثلا نگاه کن الان این رج بدون تغییر همه دونا از زیر بافته میشه. رج بعد دوباره اضافه کردن مروارید هستش و ژوته زدنمون. به همین صورت ادامه میدم تا بافت مرواریدم به 8 تا برسه. من بافتم رو ادامه دادم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا مروارید تو هر قسمت داریم. بعد همینقدر کافی هستش دیگه. از اینجا به بعد باید به صورت بافت رکن ببافید دوستان. الان ببینید این قسمت رو هم بافتم. الان اینجا دیگه باید به صورت بافت رکن یه چند رجی رو ببافیم. به این صورت از زیر می بافیم تا 7 تا بافت رکن این قسمت به ما بده. دوستان بعد از اینکه این قسمت رو ببینید بعد از مروارید بافی 1 2 3 4 5 6 7 تا بافت رکن داریم. الان اینجا بافتم همینقدر کافی هستش و الان میخوایم کفه پاپوشمون رو ببافیم. 98 تا دونه داشتیم. ببینید 8 تا دونه وسط قرار میدیم. 45 تا دونه این سمت میمونه، 45 تا دونه هم این سمت میمونه و بعد بافت رفت و برگشتی و کم کردنات رو براتون توضیح میدم. الان ببینید 45 تا دونه رو من به شکل بافت رکن میبافم. این قسمت دونه اول رو در میارم و 45 تا به صورت بافت رکن میبافم. خب 45 تا دونه رو بافتم. رسیدیم به این 8 تا دونه‌ای که برای وسط در نظر گرفتیم. اینا رو هم ببینید 1 2 3 4 5
6 7 8. این 8 رو میبافم. نخ رو زیر باید قرار بدید و بعد دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8. وقتی که به این صورت در اومد دوستان، نخ رو زیر بندازید. الان این 8 دونه رو باید به 14 تا دونه برسونیم. 2 3 4 5 6 7. این 8 دونمون اینجا یه 2 تا یکی میکنیم، دونمون تبدیل میشه به 9 تا. دوباره نخ رو زیر میندازم، دونه اول رو در میارم نبافته. 2 3 4 5 6 7 8. الان این شد 9 تا دونه. یه 2 تا یکی دوباره اینجا انجام میدم، دونمون تبدیل شد به 10 تا دونه. نخ رو سمت زیر میندازم، دوباره دونه اول رو در میارم. دیگه تکرار هست دوستان. 3 4 5 6 7 8 9. این 10 تا دونه. یه 2 تا یکی میکنم، یه دونه این سمت اضافه میشه. ببینید این شد 11 تا. دونه اول رو در میارم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دوباره یه 2 تا یکی هم این قسمت انجام میدم، یه دونه وسط اضافه شد. 12 تا. ببینید این کار رو انجام میدم تا دونم برسه به 14 تا دونه. خب ببینید الان ببینید دونه هامون 2 4 6 8 10 11 12 13 و این هم آخری هستش. یه 2 تا یکی میکنم و دونمون رسید به 14 تا دونه. نخ رو سمت زیر میندازم و برمیگردم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. ببینید از این مرحله به بعد وقتی 13 تا رو بافتید، این دونه 14می رو با یک دونه از دونه هایی که توی این میل هست میگیریم و به این صورت کور میکنیم. الان دوباره این وسط ببینید 14 تا دونه داریم. این 14 تا دونه ثابت هستش. از این سمت و از این سمت دیگه دونه کم میشه. نخ رو سمت زیر میندازم، دونه رو در میارم اولی رو. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. دونه 14می رو دوباره با یک دونه از دونه های این میل میگیرم و با هم 2 تا یکی میکنم. دوباره الان این وسط ببینید 14 تا دونه داریم. 2 4 6 8 10 12 14 تا پایان این شکلی هستش. باید دونه های این سمت و این سمت تموم بشه. فقط 2 تا دونه این قسمت بمونه که بعد براتون توضیح میدم. 2 تا دونه هم باید این قسمت بمونه. حالا یکی دو بار دیگه من براتون انجام میدم. خب دونه اول رو در میارم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13می رو هم میبافم. دونه 14می رو با یکی از دونه های این میل میگیرم و کور میکنم. دوباره بر میگردم. دیگه تکرار هست دوستان. به همین صورت 13 تا میبافم. خب 13 تا بافتم.
دونه 14 ببینید فاصله افتاده، قشنگ مشخص هستش. دونه 14 رو با یک دونه از دونه های میل میگیرم و به این صورت میبافم. دوباره بر میگردم و همین کار رو انقدر تکرار میکنم تا دونه های این قسمت فقط این دوتا بمونه و دونه های این سمت هم این دوتا بمونه. بعد براتون توضیح میدم. ببینید الان پاپوش ما ببینید داره به این شکل در میادش. بعد چون که این بافت رکن هستش ببینید دوستان به این صورت باز میشه. خب پس من این بافت رو ادامه میدم کم کردن رو. همونطوری که براتون توضیح دادم دوستان من کم کردنامو انجام دادم. ببینید کفه پاپوشمون به این شکل در اومده و نمای روی کارمون هم به این شکل در اومده. خب الان همونطوری که بهتون گفتم ببینید دو تا دونه این سمت مونده که دیگه کور نکردم، دو تا دونه هم این سمت و این 14 تا دونه هم که این وسط هستش. وقتی که به این مرحله رسیدید دوستان ببینید این دوتایی که اینجا مونده، دونه اول رو در بیارید، نخ که زیر هستش، شروع میکنیم به بافتن. اینجا این 13 تا دونه میبافیم مثل قبل هستش. خب 13 تا دونه میبافیم. بعد این دونه 14 رو با یکی از این دونه ها ببینید با هم یکی میکنیم. الان یک دونه مونده و بر میگردیم. توی این قسمت این وسط هم کم کردن داریم. دونه اول رو نبافته روی میل قرار میدم، دونه دوم رو میبافم و یه دوتا یکی هم این قسمت انجام میدیم. ببینید یه دوتا یکی انجام دادم و بعد میبافم. این سمت هم باید به همین شکل دوتا یکی انجام بدیم، یعنی 1 2 3 4 تا دونه مونده تموم بشه. خب این 3 تا رو الان میبافم. ببینید 4 تا دونه مونده تموم بشه، یه دونه رو هم ببافم. 1 2 3 4 یه دوتا یکی اینجا میکنیم که دقیقا مثل همین دوتا یکی که این سمت انجام دادیم. بعد یک دونه میبافم. این دونه 14 بود دیگه، یعنی آخرین دونمون بود. با یکی از این دونه ها با هم دوتا یکی میکنم. الان یک دونه هم این قسمت مونده، یعنی هر کاری که این سمت انجام دادم الان این سمت هم انجام دادم دوستان. این قسمت رو دونه کم کردم. خب بعد الان دوباره این قسمت اینا رو میبافم. این قسمت رو میبافم تا یک دونه تا این یک دونه آخر. اینو با این دونه آخریه با هم یکی میکنم. دونه های این میلمون دیگه تموم شد. ببینید به این شکل در اومد. خب بعد نخ رو سمت زیر میندازم، بافتم رو ادامه میدم. دونه اول رو در میارم، دونه دوم رو از زیر میبافم. دوباره یه دوتا یکی این قسمت انجام میدم. چون که میخوام این قسمت هم یکم به صورت هلال در بیاد این کار رو انجام میدم. چون که بعد الان قسمت بالای پاپوشمون رو ببافیم، این قسمت رو به هم دیگه وصل بکنیم و اینجا اینطوری بافته بشه. خب این دونه رو میبافم تا برسم به 4 تا دونه آخر و همون کارهایی که اینجا انجام دادم اینجا هم باید انجام بدم. ببینید الان 1 2 3 4 تا دونه آخر مونده. یه دوتا یکی اون سمت انجام دادیم دیگه، این سمت هم انجام میدیم. یک دونه از زیر میبافم و این دوتا رو با هم یکی میکنم. الان دونه هایی که داخل میل هست تموم شد و 2 4 6 7 8 9 10 تا دونه مونده. حالا دوستان بهتون الان آموزش میدم که چطور میتونید این قسمت ها رو به هم دیگه وصل بکنید و قسمت پشت پاپوش رو ببافید. خب برای این قسمت نخ رو زیر بندازید، دونه اول رو در بیارید، این دونه ها رو به صورت رکن ببافید تا 2 تا دونه آخر. خب به 2 تا دونه آخر که رسیدید ببینید دوستان این دوتا رو با هم یکی بکنید به این صورت و حالا ببینید از این گندمی هایی که اینجا هست اینا قشنگ مشخص هستش. اینجا باید دونه بگیرید. نگاه کنید از این گندمی که اینجا هست
یک دونه من میگیرم و این رو ببینید به این شکل میبافم و بعد نخ رو سمت زیر میندازم، دوباره تا 2 تا دونه آخر مونده میبافم. اینو یکم اینطوری محکمش میکنم. این 2 تا دونه ای که آخر مونده رو به این شکل 2 تا یکی میکنم و برمیگردم. ببینید دوباره از گندمی هایی هم که این سمت هست، ببینید از گندمی هایی هم که این سمت هست ما دونه میگیریم به این شکل. ببینید اولین گندمی، این رو باید به این شکل بگیرید. حالا قلاب هم میتونید استفاده بکنید، به این صورت هم بگیرید درست در میاد. ببینید دونه رو میگیرم و بعد بافتم رو ادامه میدم. این رو یک کمی میکشم. دوباره رسیدم به 2 تا دونه آخر. 2 تا دونه آخر که رسیدید دوباره 2 تا یکی میکنید و یک دونه از این گندمی ها رو میگیرید. کاملا مشخص هستش. این سمت راحت گرفتن گندمی و بعد نخ رو سمت زیر میندازید. دیگه تکرار هستش. حالا یکی دو بار بهتون باز نشون میدم. دونه رو در میارم، میبافم تا به 2 تا دونه آخر برسم. ببینید در واقع 2 4 6 7 8 9 10 هر دفعه ما 10 تا دونه داریم. ببینید اینجا 2 تا یکی میکنم، برمیگردم و یک دونه از این گندمی ها ببینید اینجا به این صورت، این رو به این صورت میگیرم و بعد بافتم رو ادامه میدم. به این شکل هم دونه ها به هم دیگه، این قسمت ها به هم دیگه وصل میشه و بافتمون هم ادامه پیدا میکنه. دوباره به 2 تا دونه آخر رسیدم، 2 تا یکی میکنم و یک دونه از این گندمی ها دونه میگیرم. ببینید به این شکل میبافید، ببینید داره وصل میشه. دیگه دوستان تکرار هستش، باید این کار رو انجام بدید تا این قسمت ها به هم دیگه وصل بشه تا به این انتهای کار که برسیم. ببینید تا به اینجا برسیم و دیگه بافتمون تموم میشه. من این کارا رو انجام میدم. دوستان ببینید برای این سمت که گفتم نخ رو زیر بندازید و به این صورت گندمی رو بگیرید. اگر براتون به این صورت سخت هستش، ببینید به وقتی که هنوز بر نگشتید به این شکل هم میتونید دونتون رو بگیرید. میلتون رو از این سمت داخل این گندمی بکنید و بعد این نخ رو به این شکل بگیرید. اینطوری آسان‌تر هست براتون. دوستان کم کم به قسمت پایانی رسیدیم. گفتم که قسمت پایانی رو بهتون نشون بدم. ببینید دوباره به همون صورت این دوتا رو با هم یکی میکنید به این صورت و ببینید الان قسمت داخل پاپوش به سمت خودتون هست. نخ رو بیارید سمت خودتون. من اینو درست بکنم، نخم خراب شده اینجا. خب این دوتا یکی میکنیم، 2 تا دونه آخر رو. بعد ببینید این گندمی رو نخ رو بیارید سمت خودتون. این گندمی که اینجا میبینید، ببینید اینجا میل رو به این صورت وارد بکنید و یک دونه اینجا بگیرید. بعد برگردید دوباره دونه ها رو ببافید تا برسید به 2 تا دونه آخر. خب به 2 تا دونه آخر رسیدید، 2 تا یکی میکنید اینجا به این صورت. ببینید الان پاپوش ما به این شکل در اومده قسمت پشتش و اینجا یک دونه از این گندمی ها به این صورت یه دونه گرفتم. نخ رو میارم سمت زیر، دوباره
دونه هام رو میبافم تا 2 تا دونه آخر. به 2 تا دونه آخر میرسیم. دوباره 2 تا یکی میکنم توی این قسمت، نخ رو میارم سمت خودم. به اون روش اولم که بهتون گفتم برگردید، اونم درسته، هر کدوم که راحت تر هستید. دونه رو در میارم، دونه اول رو نمی بافم، بقیه دونه ها رو می بافم تا برسم به 2 تا دونه آخر. و بعد دوباره ببینید به این قسمت از این گندمی یک دونه میگیرم. دیگه کم کم ببینید داره تموم میشه. دونه اول رو در میارم، این دوتا رو با هم یکی میکنم و بعد از این قسمت این گندمی رو میگیرم، یک دونه به این صورت در میارم. دونه اول رو در میارم، هشت تا دونه میبافم، 2 تا دونه آخر رو 2 تا یکی میکنم و از این گندمی آخرم به این صورت یک دونه در میارم. ببینید الان 2 4 6 7 8 9 10 تا دونه داریم. بعد این قسمت هم دیگه بافتیم، این قسمت رو هم بافتیم. دیگه باید ببینید دوستان، این قسمت رو من میبافم، دیگه کور میکنیم بعدش. ده تا دونه میمونه. این 10 تا دونه رو دیگه به هر روشی که بلد هستید میتونید کور بکنید دوستان. به همین روش ساده این قسمت رو به این صورت 2 تا یکی میکنید. این قسمت آخر رو میتونستید با این میلهای جوراب هم ببافید، دیگه هم میل سیمی استفاده نکنید. دیگه من میلم رو عوض نکردم. ببینید بافت ما به این شکل در اومد. حالا این رو باید بچینید و این 2 تا نخ رو با قلاب از بین این فواصلی که اینجا هست رد بکنید و مخفی بکنید. دوستان پاپوش ما به انتها رسید. من این قسمت بالا رو هم کور کردم و نخ اضافی رو با استفاده از یک قلاب خیلی نازک یا سوزن میتونید از این قسمت ها عبور بدید و بعد اضافهش رو بچینید. بافتمون به این شکل در اومده. امیدوارم که از بافت این پاپوش خوشتون بیاد و شما هم ببافید و لذت ببرید دوستان. اگر خوشتون اومد عضو کانال بافتنی با مینا بشید و با لایک و کامنت از کانال حمایت بکنید. خدا نگهدار.